سلام، من خاطرم و بعد از قرنها برگشتم و الان احتمالاً ازم انتظار دارید از کوه کتابایی که خوندم براتون تعریف کنم، در صورتی که حقیقت کاملاً برعکسه. چند ماه گذشته طولانی ترین و میتونم بگم بدترین اسلامپ زندگیمو گذروندم و یک کلکسیون از کتاب‌های نصفه و نیمه خونده شده دارم که میتونم براتون تا فردا لیست کنم. وقتی که نت برگشت من با یه عالم آدمی مواجه شدم که همشون کلی کتاب خونده بودن. یعنی به هر کی میرسیدم اینجوری بودش که آره تو این دوران یه عالم کتاب خوندم، یه عالم فیلم دیدم، یه عالم فلان کار کردم و من اینطوری بودم که من هیچ کتابی نخوندم. یعنی در برابر شماها من هیچی نخوندم و خیلی حس و حالم بد بود و هدفم از گرفتن این ویدیو این بود اول از همه بگم که خیلی خوشحالم که اینجایید و اینجام و میتونیم دوباره با هم دیگه در مورد کتابا گپ بزنیم. یعنی یه روزایی بود که اینطوری بودم که اصلا میشه دوباره برگردیم و با بچه‌ها تو یوتیوب بشیم دور هم دیگه و از کتابا بگیم. دوم این که دوست داشتم بگم بچه‌ها اگر شما هم مثل من هیچ کتابی نخوندید هیچ ایرادی نداره. خب یعنی درگیر این بازیه که کی بیشتر کتاب خونده نشید. اگر هیچ کار خاصی انجام ندادید و فقط زنده موندین هم کاملا اوکیه. خب یعنی اینکه 10 تا کتاب خونده باشید یا 2 تا کتاب خونده باشید کاملا اوکیه و من امروز اومدم اینجا و بشینم براتون از اون 2 تا دونه کتابی که خوندم بگم. اولین کتابش انجمن ارواح غمگینه. شاید انتظارشو نداشتید ولی این کتاب فوق‌العاده است. شاید 40 دقیقه بیشتر وقتتون رو نگیره، اما برای من اینطوری بودش که انگار کتاب داشت با من حرف میزد. داستان یه روح کوچولوی غمگین و مضطرب بود که خیلی از خودش انتظار داشت و همه چیز خیلی براش سخت بود و میدونید این داستان خوندنش برای من حس این بود داشتش که انگار داشتم شنیده میشدم، داشتم درک میشدم و اگر شما هم حس منو دارید پیشنهاد میکنم که حتما برید بخونیدش. از اون کتابایی بودش که موقع خوندنش با خودم میگفتم که آخیش پس اب نداره این روح کوچولوی توی داستانم مثل منه. خب دومین کتابی که خوندم رو قبلا براتون ازش گفته بودم، Every Summer After، که تازگی ها هم یه سریال ازش ساختن به اسم Every Year After. طور داستان یه Friends to Lovers Second Chance. داستان در مورد سم و پرسیه که از بچگی با هم دیگه دوست میشن، آشنا میشن، یه سری داستانایی دارن. یه جایی به بعد یه اتفاقایی میفته که اینا جدا میشن و الان تو زمان حال چندین سال بعد مجبور میشن دوباره در مقابل همدیگه قرار بگیرن. خب و ما داریم اینو میگذرونیم توی داستان. اما چیزی که واسه این کتاب دوست داشتنی بود برای من اون وایبش بود. خب یه دونه یه حالت روستا، یه جای کوچولو توی کانادا، یه کلبه جنگلی، یه دریاچه، این که یک سر پاشی بری شنا کنی، نمیدونم قایق سواری کنی، یه رستوران خیلی معروف کوچولو داشته باشه، کل شهر اونجا جمع بشن، همو بشناسن. میدونید این کتاب تمام چیزی بود که من توی این مدت نیاز داشتم. یعنی بعضی وقتا اینطوری بودم که لطفاً منو ببرین توی یه مزرعه وسط ناکجا آباد و بذارید صرفاً بشینم و هیچی فکر نکنم. خب و این کتاب دقیقاً همون طوری بود. یعنی بهت این حسو میدادش که اوکی you can leave. و اگر شما هم همچین کتابایی خوندید که اینطوری بهتون حس زنده بودن دادن و توشون زندگی کردید واقعاً، بیاین بهم بگید توی کامنت ها و بقیه هم بشنون و بدونن این کتابا رو. میدونید این داستان رو، این Every Summer After رو اگر با این داستانای تینیجری و این چیزای سمی که تو کتابای تینیجری اتفاق میفته مشکل ندارید برید بخونیدش. سریالش خیلی تعریفی نداره. یعنی اکثر کسایی که کتابو خوندن متفق القول همشون با هم دیگه میگن که سریال افتضاح بود. خب پس پیشنهاد نمی‌کنم، همون کتابش رو اگه خواستین بخونید. و بذارید یه دونه آپدیت از الان بهتون بدم. من بهخان رو نصب کردم. خب اول از همه بهخانم رو داشته باشین. حالا این ور یا این ور میذارم که اگر یک وقت یوتیوب رو از دست دادیم اونجا دور هم دیگه بتونیم بازم در مورد کتابا گپ بزنیم. توی بهخان شروع کردم کتاب رویا فروشی دالگار. من هیچ وقت اسم این کتاب رو یاد نگرفتم تلفظشو. داریم همخوانی میکنیم اونجا و این بهترین راه ممکن واسه در اومدن از اسلامپه. یعنی الان تقریبا نصف کتابو در عرض 3-4 روز تونستم تموم کنم و حتما بهتون پیشنهاد میکنم که بهخان رو نصب کنید، برید و
پیدا کنید انجمن‌ها و گروه‌هایی که دارن هم کتابایی که شما میخونید و میخونن. فوق‌العاده جواب میده. خب آخرش هم این لیست از کتابای گوگلی نصف و نیمه منو داشته باشید که براتون میذارم. حتی فکرشم خنده داره. فقط اینو بدونید که این کتابا بد نبودن. خب من تو موقعیت خوبی نبودم و رفتم خوندمشون. یعنی این کتابا هیچ مشکلی نداشتن. خب اینو در جریان باشید. اینم از ویدیو امروز. حقیقت هدفم از گرفتن ویدیو بیشتر یه جور احوال پرسی بود و اینکه بگم شماها و همه کسایی که هولوش 100 نفر تو این چند ماه بهمون اضافه شدن خوش اومدید. خوشحالم که اینجایین و اینم بگم که مجموعه اکاتار رو شروع کردم، همون درباری از خار و روز و تمام جلاش، و تا اینجای کار خیلی خوب بوده. احتمالاً ویدیو بعدی ریویو اون مجموعه باشه و همین دیگه. میبینمتون تا اون موقع تو کامنت ها حرف بزنین، گپ بزنین، حرفی چیزی، و مواظب خودتون باشید.